سلام دوستان، به کانال یوتیوب من خوش اومدین. اگر قصد مهاجرت یا زندگی توی اروپا رو دارین، حتما اسم کشور رومانی به گوشتون خورده. اما سوال مهم اینه که توی رومانی کدوم شهر مناسبه برای زندگی، هم از بابت هزینه، هم از بابت راحتی و هم از بابت تکنولوژی، فرهنگ، آداب و رسوم، کدوم برای شما مناسب تره. توی این ویدیو ما میخوایم این شهرها رو با هم دیگه مقایسه بکنیم، از بخارست که پایتخت گرفته تا شهرهای کوهستانی و ساحلی. چرا 2025 سالی عالی برای مهاجرت به کشور رومانی؟ اول اینکه رومانی توی 2025 یعنی توی اول ژانویه 2025 وارد حوزه شنگن شد. این باعث شد که ارتباطات یکم بیشتر بشه، این کشور بیشتر به چشم بیاد. از طرفی رومانی پرسرعت‌ترین اینترنت اروپا رو داره و از این بابت برای بعضی مشاغل که به اینترنت وابسته هستن کشور مناسبی برای مهاجرت. فرهنگش خیلی خیلی خوبه. از بابت امنیت که این 5 سال که ما اینجا زندگی کردیم امنیت خیلی بالایی دیدیم. حتی یک ویدیو در مورد امنیت رومانی، رفاه رومانی توی کانالم هست، میتونیم اونو تماشا بکنیم و مفصل توضیح دادم که امنیتش در چه حدیه. و همچنین رومانی فرصت‌های رو به رشد برای مشاغل فریلنسر هم داره. و مهمترین اصل اینه که این کشور هزینه‌های پایین برای زندگی داره، یعنی اجاره خونه، خورد و خوراک، اینجا همه چی ارزون تره. از طرفی هزینه‌های زندگی واقعا یکسان نیستش و هزینه‌ها کاملا و به شدت وابسته به شهریه که تو اون انتخاب میکنی که زندگی بکنی. اول از همه بریم سراغ 2 تا شهر بخارست و کلوش. این 2 تا شهر جزو شهرهای بزرگ و محبوبه، یعنی اکثرا این 2 تا شهر رو توی رومانی همه میشناسن. مثلا میگی رومانی، میگه کلوژ رفتم، بخارست رفتم. بخارست پایتخت شهر بزرگیه، هزینه‌ها بالاست، امکاناتش بیشتره. همچنین از بابت فرودگاه بخوایم مقایسه بکنیم، فرودگاهش بین‌المللیه، پرواز خیلی داره، همه جا پرواز هستش. مثلا میخوایم برگردیم ایران یا مثلا یه جای دیگه‌ای بریم، میگیم که آره دیگه فرودگاه تو شهر خودمون باشه، نزدیک باشه، همون سوار تاکسی بشیم بریم فرودگاه، دیگه شهر به شهر جابجا نشیم. دومین شهر که گفتم کلوژ هستش. کلوژ هم شهر فرهنگیه، از بابت تکنولوژی خیلی خیلی خوبه. کلا مرکز فناوری و فرهنگی و تکنولوژی هستش. کمی ارزونتره نسبت به بخارست. البته اینو هم بگم 2 سال پیش کلوژ جزو شهرهای گرون رومانی در اومد، یعنی اولین شهری بود که هزینه‌های زندگی اونجا بالاتر بود. شهر کلوژ هم فرودگاه بین‌المللی داره. مثلا اگر بخواید به ایران رفت آمد کنی، شهر کلوژ هم پرواز داره به ترکیه. خب الان بریم سراغ اجاره خونه ها. اگر بخوایم اینطوری مقایسه کنیم که اجاره خونه توی وسط شهر، توی مرکز شهر، یه خونه تک خوابه چقدر میشه، توی بخارست شما ماهانه در نظر بگیرید 650 تا 850 یورو. بعضی از دوستان هستن که میگن ما با 500 یورو هم خونه اجاره کردیم، 400 یورو هم اجاره کردیم. بستگی داره توی کدوم سکتور بگیرین، تو کدوم منطقه شما خونه اجاره بکنید. مثلا سویت بگیرین، آره از این هم ارزون تر میشه. مثلا تو یک ویدیویی گفتم اگر یه سویت تک نفره بگیرین ماهی 300 یورو میتونین یه سویت تر و تمیز پیدا بکنین. اما من در مورد خونه تک خوابه توی مرکز شهر دارم صحبت میکنم. اگر بخوایم یه خونه توی مرکز شهر کلوژ بگیریم، بین 600 تا 800 یورو ماهانه در نظر بگیریم. خب بریم هزینه ماهانه خروار و خریدار رو بگم. برای بخارست 250 تا 300 یورو ماهانه در نظر بگیریم. ببینید این مبلغی که میگم تاپ ترین مبلغه. بعضیا مثلا کم مصرف میکنن، کم خرید میکنن، مثلا برای اونا شاید 150 200 یورو اینا باشه. مثلا گوشت کیلویی اینجا گوشت گاو 60 لی هستش، بهترین با کیفیت ترین 60 لی هستش. مثلا بعضی اصلا دوست دارن گوشت خوک هم میخورن، مثلا اون خیلی ارزون تره، کیلویی 30 لی هستش. توی شهر کلوژ هم یه کم از این پایین تره، مثلا 240 تا 280 یورو ماهانه برای یک نفر.
مثلا هزینه خورد و خوراک میشه. خب هزینه بعدی مثلا هزینه تفریح و هزینه مثلا رستوران و اینا هستش که تو 2 تا شهر هم بالاتره، هم بخارست و هم توی کلوش. تو اینا شهرهای گرون هستن نسبتاً، توی اینا هزینه مثلا رستوران اینا یکم بالاتر میشه. در حد مثلا دانشجویی نیستش که شما مثلا هر وقت دلتون خواست برین رستوران غذا بخورین. از بابت هزینه حمل و نقل این وابسته به خودتونه، اما اگر بخواین کارت ماهانه بگیرین برای حمل و نقل مثلا اتوبوس و مترو و اینا، ماهانه 13 تا 15 یورو برای شارژمون میتونیم بدیم. یه مسئله دیگه در مورد حمل و نقلم بخوام بگم، بعضی از بچه‌ها اومدن اینجا مثلا رسیدن ماشین گرفتن، به نظر من خیلی به صرفه تره مثلا یه ماشین کم مصرف پیدا بکنین که ماهانه مثلا یک بار بنزین پر بکنین، مثلا 30 تا 35 تا پر بکنین، 250 لی اینا میشه ماهانه. برای یک ماه کافیه به نظرم. و بنزین لیتری 7 لی هستش که تقریبا میشه 1.5 یورو اینا. خب بریم سراغ شهرهای اقتصادی تر. شهر تیمیشوارا و شهر سیبیو جزء شهرهای اقتصادی و ارزون رومانی هستن. البته بین شهرهای بزرگ، وگرنه شهر ما هم ارزونه، اما خب شهر ما شهر کوچیکی هستش. این شهرها هم شهرهای فرهنگی هستن و هم هزینه زندگی اونجا ارزون تره. اگر دنبال شهری میگردین که آرامش بیشتری داشته باشه، هزینه ها کمتر باشه، این شهرها مناسب شما هستش. همین اول بگم فرودگاه‌های اینا برای کسایی که ایرانی هستن مناسب نیست، چون پرواز به سمت ترکیه نداره. اگر مثلا از تیمیشوارا بخواین برین مثلا ایران، باید اول بیاین بخارست، از اونجا پرواز بگیریم به ترکیه. شاید بعداً اضافه بکنن، مثلا پرواز به ترکیه اینا رو اضافه کنن. از سیبیو هم همچنین، اما به سمت اروپا پرواز داره. تیمیشوارا شهریه که دانشجو خیلی زیاد داره، شهر فرهنگی و هنریه. البته بگم از لحاظ مثلا تکنولوژی هم چند تا شرکت‌های تکنولوژی خوب اونجا هستن، اما بیشتر دانشجویی، قیمتش مناسبه، ارزونه، آرومه، کافه های خیلی خیلی قشنگی داره. من تیمیشوارا هم بودم، سیبیو هم بودم. هر دوتاشون شهرهای حالت تاریخی و فرهنگی دارن. اجاره ماهانه خونه توی مرکز شهر تیمیشوارا ماهانه 450 تا 600 یورو ماهانه در نظر بگیریم. برای شهر سیبیو همچنین شهر تاریخی، هنری، فرهنگیه و اینکه خیلی شهر زیباییه، جز زیباترین شهرهای رومانی. من یک بار توی یکی از ولاگام گفته بودم، من که خیلی دوست دارم اونجا رو، مخصوصا تابستوناش خیلی پرشور و توریستیه. حتما اونجا رو اگر اومدین یه سر برین. من که خیلی خوشم اومد، استوریاش هم گذاشتم، هایلایت کردم توی اینستاگرامم، میتونین اونجا رو ببینین. اینو هم بگم سیبیو مثلا بیشتر مناسب خانواده هاست، یا اینکه افرادی که بازنشسته شدن، زندگی خیلی آرومی میخوان، زندگی مثلا زیاد شهری و مدرن نیستش. اجاره خونه توی شهر سیبیو 400 تا 550 یورو ماهانه میشه. از بابت خورد و خوراک هم همون مقدار میشه، یعنی همون مقداری که توی حالا بخارست شما هزینه میکنین، همون مقدارم برای اون یکی شهر میشه، چون که فروشگاهاش حالا حالت زنجیره‌ایه دیگه. مثلا تو هر شهری کارفور هستش، تو هر شهری لیدل هستش. حالا بین فروشگاه ها هم لیدل از همه ارزون تره. حالا بریم سراغ 2 تا شهر ساحلی یا کوهستانی توی رومانی که خیلی طرفدار داره و خیلی توریستیه. یکی شهر کونستانتا هستش که شهر ساحلیه، یکی شهر براشو که شهر کوهستانی هستش و من اون شهر رو واقعا خیلی دوست دارم. براشو و سیبیو تقریبا به هم دیگه نزدیک هستن. کونستانتا توی شرق رومانی هستش. براشو تقریبا شبیه سوئیسه، همیشه میری مه داره، کوههای خیلی خوشگلی داره، سرسبز، جنگل داره، همه چی داره دیگه، خیلی خیلی خوشگله. من اونجا رو خیلی خیلی میپسندم. کونستانتا شهریه که توی ساحل کارادنیس هستش، یا همون دریای سیاه هستش. اونورش میشه همون شهر ترابزون و اینا، برای ترکیه هستش. تابستون قیمت اونجا بالاتر میشه، چون که همونطور که گفتم شهر توریستیه. ساحل مامایا که یکی از سواحل معروف رومانیه، اصلا توی اروپا معروفه، اونجا قرار داره و اونایی که
مثلا شهر گرم دوست دارن، ساحلی دوست دارن، اون شهر به نظر من خوبه. اجاره خونه ها توی کنستانتا 500 تا 650 یورو ماهانه میشه. البته توی تابستون افزایش قیمت هستش، همونطور که گفتم توریستی ساحل داره و اینا یکم قیمت ها افزایش پیدا میکنه. اما براشو شهری کوهستانی، آب و هوایی به شدت خوبی داره، من خیلی خیلی خوشم میاد. البته اینو هم بگم تابستوناش هواش خوبه، اما توی زمستونا گرمایش مثلا باید تکمیل باشه تو اون شهر. اونایی که مثلا توی آب و هوای کوهستانی بزرگ شدن مثل من، اون شهر براشون خیلی خیلی خوبه. اما اونایی که توی مثلا جاهای گرم ایران بزرگ شدن، اون شهر شاید براشون اذیت کننده باشه و هزینه هاشون بالاتر باشه، چون هزینه گرمایش اینجا توی اروپا بالا هستش، گاز خیلی گرونه. اونایی که عاشق مثلا اسکی و طبیعت گردی و اینجور چیزا هستن، شهر براشو براشون خیلی خیلی خوبه، چون پیست اسکی های خیلی خوبی داره. اصلا گفتم دیگه یه تیکه از سوئیس توی رومانی. قلعه های خیلی خیلی خوشگلی داره. من یه ویدیو از قلعه های اونجا گذاشتم توی پیجم، حتما اونو ببینید. و همچنین سریال ونزدی توی یکی از قلعه های اونجا فیلم برداری شده، بازم ویدیو اونو گذاشتم، دوستاشون اونو هم ببینید. اجاره خونه توی براشو توی مرکز شهرش مشابه کنستانتا هستش، 500 تا 650 یورو ماهانه هستش. هزینه های خورد و خوراک و اینا همش هم گفتم دیگه مثلا یکسانه. اگر رشته هایی مثلا توریست و تور و هتلداری و این رشته ها رو خوندین، بیشتر شهر کنستانتا براتون مناسبه. و اگر کارتون با دورکاری و فریلنسری هستش، شهر براشو مناسبتون هستش. موضوع آخر در مورد فیش ها هستش. ببینید فیش ها تو همه شهرها یکسان هستش. مثلا پول آب و برق و گاز و اینا قبضا مثلا چقدر میشه، تو همه شهرها یکسان هستش. اما یه چیز دیگه که تغییر میده این مبلغ فیش ها و قبض ها رو، این اتلاف انرژی توی خونه ها هستش. اگر شما یه خونه قدیمی رو بگیرین، مطمئناً هزینه گازتون بیشتر میشه، چون که اتلاف انرژی زیاده. اگر شما یه خونه مثلا نوساز بگیرین، اتلاف انرژی ندارین. اونی که خونه قدیمی میگیره اجاره کمتر میده، عوضش از این قبضش زیاد میشه. اگه خونه جدید بگیره، مثلا نوساز بگیره، اجاره خونش بیشتر میشه، اتلاف انرژیش کمتر میشه. اما به صورت میانگین 150 تا 250 یورو ماهانه در نظر بگیریم برای قبضاتون. با توجه به جدولی که اینجا گذاشتم، بخارست از همه گرونتره، بعدش کلوژه، بعدش دیمیشوهارا، بعدش سیبیو، کنستانتا و براشو نهایی. البته از این شهرها هم ارزونترش هستش. همونطور که گفتم شهر خود ما ارزونه، اما جز این لیست نیستش. اما اینا جزء شهرهاییه که بیشتر بچه‌ها دوست دارن اونجا درس بخونن، زندگی بکنن. خب دوستان، حالا که هزینه ها رو دیدیم، شما دوست دارین تو کدوم شهر رومانی زندگی بکنین؟ با اون تعریفایی که من کردم، هر شهر مثلا چه سبکی داره، شما خودتون دوست دارین تو کدوم شهر زندگی بکنین؟ برام توی کامنت ها بنویسین. یا اینکه اگر تجربه زندگی تو یکی از شهرهای رومانی رو دارین، با ما به اشتراک بذارین، بنویسین هزینه‌های زندگی چطوره، اجاره خونه هاتون چطوره. اگر این ویدیو هم براتون مفید بود، لطفاً لایک کنین، سابسکرایب کنین و زنگوله رو هم بزنین تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. اگر هم ویدیو خاصی مد نظرتونه، توی کامنت ها برام بنویسین. مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.